أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. سوره الرحمن یعنی بخشاینده در مدینه نازل شد و آن 78 آیت و 3 رکوع است. به نام الله بخشاینده مهربان. الرحمن الله رحمان. علم القرآن که قرآن را آموخت. خلق الإنسان علمه البيان آدمی را آفرید که به سخن گفتن آموخت. الشمس والقمر بحسبان آفتاب و ماه به حساب مقرر می روند. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان و گیاه و درخت سجده می کنند و آسمان را برافراشت و ترازو را برگزار کرد. ألا تطغوا في الميزان تا آن که در ترازو از حد تجاوز نکنید. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان و وزن را به انصاف راست سنجید و در ترازو نقصان مکنید. والأرض وضعها للأنام و زمین را برای آدمیان گسترد. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام که در آن زمین میوه و درختان خرمایی دارای غلاف هایند. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان و دانه برگدار و گل خوشبوی است. پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارد ای هر دو گروهی انس و جن؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار آدمی را از گل خشک شده مانند سفال آفرید. وخلق الجان من مارج من نار و جین را از شعله آتش آفرید. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارد؟ رب المشرقين ورب المغربين پروردگار دو مشرق و پروردگار دو مغرب است. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارد؟
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان دو دریا را روان ساخت تا به هم جمع شوند. میان هر دو حجابی هست که یکی بر دیگری تجاوز نمی کند. پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان مروارید و مرجان از آن دو دریا برمی آید. پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید ای هر دو گروه انس و جین؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان و او راست کشتی های برافراشته مانند کوه‌ها که در دریا روان شوند. پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید ای هر دو گروه انس و جین؟ كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان هر کی بر روی زمین است فانی یعنی تمام شود و روی پروردگاری تو که الله بزرگی و اکرام است باقی بماند. پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید ای هر دو گروه انس و جین؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان هر کی در آسمان ها و زمین است از الله سؤال می کند. هر روز الله در کار است. پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید ای هر دو گروه انس و جین؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان ای جن و انس بزودی از همه فارغ شده به شما متوجه شویم. پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید ای هر دو گروه انس و جین؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان
گروه جین و اینس اگر می توانید که از کناره های آسمان ها و زمین بیرون روید پس بیرون روید. بیرون نخواهید رفتن مگر با قوته. پس کدام از یک نعمت های پروردگارتان را دروغ می شمارید ای هر دو گروه اینس و جین؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان بر شما شعله از آتش و دود نیز فرستاده خواهد شد پس مقابلت نتوانید کردن. پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید ای هر دو گروه اینس و جین؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان پس چون آسمان بشکافد مثل گلی سرخ مانندی ادیمی سرخ شود پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید ای هر دو گروه اینس و جین؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان پس در آن روز هیچ آدمی و هیچ جین از گناه خود سؤال کرده نشود. پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید ای هر دو گروه اینس و جین؟ يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان گناهکاران به قیافه خود شناخته شوند پس از موی پیشانی و پایها نیز کشیده بگیرند. پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید ای هر دو گروه اینس و جین؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان این همان دوزخ است که گناهکاران آن را دروغ شمرده بودند. در میان آن آتش و آب گرم جوشیده آمد و رفت می کنند. پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید ای هر دو گروه اینس و جین؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان و برای کسی که از ایستادن به حضور پروردگار خود ترسیده است دو بستان است. پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید ای هر دو گروه اینس و جین؟ ذواتا افنان فبأي آلاء ربكما تكذبان
فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان آن دو بستان دارای شاخهای بسیارند، پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید؟ ای هر دو گروهی انس و جن. در آن دو بستان دو چشمه می رود، پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید؟ ای هر دو گروهی انس و جن. فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان در آن دو بستان از هر میوه دو قسم باشد، پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید؟ ای هر دو گروه انس و جن. متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان بر فرش های تکیه زدند که استر آن از دیبا باشد و میوه آن دو بستان نزدیک بود، یعنی به آسانی توان گرفت. پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید؟ ای هر دو گروه انس و جن. فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان در آنجا زنانی فرو اندازنده چشمان هستند که هیچ آدمی و جن پیش از بهشتیان با آنها جما نکرده است. پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید؟ ای هر دو گروه انس و جن. كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان گویا آن حوران یاقوت و مرجانند، پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید؟ ای هر دو گروه انس و جن. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان آیا جزای نیکوکاری جز نیکوکاری است؟ پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید؟ ای هر دو گروه انس و جن. ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان و بجز این دو بستان دیگر باشند. پس کدام از یک نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید؟ ای هر دو گروه انس و جن. مدهامتان
فبأي آلاء ربكما تكذبان از شدت سبزی مایل به سیاهی اند، پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید؟ فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان در آن دو بستان دو چشمه جوشنده است، پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید؟ فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان در آن دو بستان میوه و درختان خرما و انار باشند، پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید؟ فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان در آنجا زنانی برگزیده با جمال باشند، پس کدام یک از نعمتهای پروردگارتان را دروغ می شمارید؟ حور مقصورات في الخيام